سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. به کانال آرمسیل ترافلز خوش اومدین. امروز با یک ویدیو جدید مهمون خونه هاتون هستیم. ویدیو امروز ما در مورد یکی از شهرهای زیبای اسپانیا به اسم سویله. سویل یکی از شهرهای بسیار زیبا در کشور اسپانیا است که با نامهای سویا یا سبیا هم معروفه. این شهر در بخش آندالوسیا واقع شده که دارای جاذبه‌های گردشگری متعددیه. هر ساله گردشگران زیادی از سراسر دنیا برای دیدن اماکن جذاب سویل از قلعه‌های تاریخی اون گرفته تا کلیساها و کافه‌های تاپاس در محلات قدیمی به این شهر سفر می‌کنن. توی این ویدیو ما می‌خوایم چند تا از جاذبه‌های دیدنی این شهر رو بهتون معرفی بکنیم. خب همونطور که داریم میبینین اینجا کاخ اسپانیا است. در ورودی داریم داخل کاخ اسپانیا میشیم. بازدید از دیدنی های سویل به خصوص کاخهای اون برای گردشگران بسیار جذاب و لذت بخشه. کاخ اسپانیا از خیره کننده ترین اماکن گردشگری اسپانیا است که مساحتی در حدود 50,000 متر مربع داره. همونطور که همین کاخه که داریم وارد میشیم، الان میریم به محوطه حیات کاخ. اینجا ساختمون کاخ سلطنتی اسپانیا است به اسم پلازا اسپانا. این قصر دارای بالکن‌های جذاب همراه با نمادهای رنسانسیه. همچنین ساختمان کاخ به شکل نیم دایره و با کانال آبی که در اطراف میدان قصر وجود داره کاملا هماهنگ ساخته شده. گردشگران میتونن به وسیله چند پل از کانال آب عبور بکنن و یا با قایق سواری در این مجموعه زیبا بپردازن. خب الان داریم وارد محوطه حیات میشیم. ببینید این کاخ سلطنتی به چه زیبایی درست شده. بنای اون، بالکن‌ها، ستون‌ها، سنگفرش بسیار زیبا و مردمی که اومدن از این کاخ لذت ببرن و گوشه کنار این کاخ رو ببینن. خب با هم به تماشای این کاخ میپردازیم. اینم یکی از پل‌های رودخونه روی رودخونه هستش. تعدادی از همین پل‌های مختلف روی همین رودخونه وجود داره. جای اون در قسمت‌های مختلفش هستش. توی همین رودخونه میشه قایق سواری هم کردش. اینم یکی از رقص‌های فلامینکو هستش. با هم تماشا می‌کنیم.
خب دوستان، رقص زیبای فلامینگو رو با هم دیدیم. خیلی قشنگ بود. این رقص مخصوص اسپانیا هستش. الان چند تا از عکس‌ها رو دیدین که از همین ساختمون گرفتیم و دوباره ویدیو مختلفی که دوباره از جاهای مختلف این کاخ سلطنتی براتون گرفتیم و به نمایش میذاریم اینجا براتون. اینجا همش با سرامیک‌های خیلی قشنگ از شهر سویل درست شده یا نقشه سویل یا جاهای مختلف سویل هستش. مردم میشینن و با این قسمت‌های مختلف عکس میگیرن. اینم یکی از ساندویچ‌های خامون شهر سویل. میدون گاوبازی یا جای دیدنی معروف سویل هستش. کاخ‌های مختلف، پارک‌های مختلف و معروف. باز این دوباره همون کاخ سلطنتی هستش از یه نمای دیگه. یه رقص فلامنکو دیگر رو دوباره با هم تماشا میکنیم عزیزان.
خب عزیزان، این رقصم دیدین که به چه زیبایی براتون اجرا کردن. الان باز یه چند تا از عکسای دیگر رو داریم میبینین از همین مکان. دوباره کانال، سرامیک های خیلی قشنگ، کانال آب و یه رقص دیگه که یکی از آقایون همین رقص فلامینگو رو میرقصن. دوباره باز با هم تماشا میکنیم.
خب دوستان، این رقص زیبا رو هم با هم تماشا کردیم. حالا همونطور که کم کم دارین بقیه ویدیو رو نگاه میکنین، به جاهای دیدنی دیگه هم براتون معرفی بکنم که بدونین سویل چه جای دیدنی دیگه داره. یکی از جاهای دیگه دیدنی این شهر مقبره کریستوف کلمب کاشف قاره آمریکاست که اونم حتما باید برین و اونجا رو هم ببینین. یه جای دیگه هم هستش که یکی از دیدنی های مهم شهر سویل کاخ آلکازار هستش. کاخ آلکازار از قدیمی ترین کاخ های سلطنتی در شهر سویل اسپانیا است. ساخت این کاخ در قرن دهم میلادی شروع شد و تا اواخر قرن 19 هم ادامه پیدا کرد. طبقات بالای کاخ محل سکونت خانواده سلطنتی اسپانیا است که هنوز هم به عنوان قدیمی ترین محل اقامت سلطنتی شناخته میشه. اینجا هم که کوچه پس کوچه های شهر سویل و عکس های مختلف هستش. یه جای دیگه هم که جای دیدنی دیگه هم که در شهر سویل هستش کلیسای جامع هستش. کلیسای جامع سویل از بزرگترین بناهای تاریخی مربوط به کاتولیک در شهر سویل بوده که دارای معماری با سبک گوتیک هستش. ساخت این کلیسا در سال 1401 میلادی آغاز شد و بیش از 100 سال به طول انجامید و اکنون به یکی از جذابترین جاهای گردشگری سویل تبدیل شده. برج ناقوس گیرالدا یکی دیگه از دیدنی‌های سویل هستش. این برج 93 متر ارتفاع داره و بر بالای صومعه سویل ساخته شده. این برج قبلا مناره مسجد بوده در دوره حکومت اندلوسیا و بعد که مسیحیان شهر رو گرفتن، بعد از مسجد تبدیلش کردن به کلیسا و صومعه. یک از جاهای دیدنی دیگه سویل میتونیم به خانه پیلاتوس اشاره بکنیم که در قرن 16 میلادی ساخته شده. این خانه در مقیاس کوچکتری از منزل پیلاتوس حاکم معروف اورشلیمه که فرمان به صلیب کشیده شدن حضرت عیسی رو تایید کردن. هم داخل قسمت قدیمی همون اولد تان سویل شدیم و کوچه پس کوچه ها و میدان های مختلف و رستوران ها و جاهای دیدنیشو بهتون نشون میدیم. از معروف ترین جاذبه های شهر سویل میتوان میدان گاوبازی شهر سویل رو معرفی کرد که توی عکس‌ها مشاهده کردید که در سال 1881 ساخته اون به پایان رسیده. در این محل موزه‌ای هم با موضوع تاریخ گاوبازی قرار داره که دیدن اون برای مسافران بسیار جذاب هستش. پارک ماریا لوسیا یکی از زیباترین پارک ها و باغ های گیاهشناسی در سویل هستش که میتونین برین و اونجا پیاده روی بکنین و از زیبایی پارک لذت ببرین. محله سانتا کروز از دیگر محلات قدیمی و یهودی نشین در شهر سویل اسپانیا است. در گذر از این محله شاهد ساختمان‌های قدیمی با دیوارهای رنگارنگ و درختان پرتقال که همینطور دارین توی عکس‌ها می‌بینین. کوچه پس کوچه رو که داریم می‌بینیم همین محله سانتا کروز هستش. کوچه‌های سنگ فرش شده، عبادتگاه‌های ساده و همچنین کافه‌های آرام و دنج خواهید دید. و میتونید تو این کافه ها و بارهای تاپاس بشینین و استراحت بکنین و از غذاها و خوراکی هاشون لذت ببرین. دیدنی های سویل به کاخ ها و پارک های اون محدود نمیشه و شما میتونین از محله های قدیمی و جذاب این شهر مانند محله تریانا هم دیدن بکنین. این محله در کنار رودخانه سویل واقع شده. از جاذبه های معروف و دیدنی این شهر به شمار میاد. خانه های محله تریانا دارای معماری خاصی هستند که دیدن اونها میتونه برای گردشگران بسیار جذاب باشه. همچنین پیاده روی در کوچه های تو در تو و سنگفرش محله که بسیاری از اونها به میدانی کوچک ختم میشوند بسیار سرگرم کننده و لذت بخش خواهد بود.
هنگامی که از پیاده‌روهای پیچ در پیچ و سنگفرش آلکازار در منطقه سانتا کروز عبور می‌کنید، به کوچه باریک و تنگی به نام کانال آب خواهید رسید. این نام به دلیل وجود کانال آب در گذشته‌های بسیار دوریه که از بالای قصر عبور می‌کنه که این مسیر رو به کاخ آلفرو میرسونه که یکی از معروف‌ترین اماکن گردشگری در سویله. در واقع ویلیام شکسپیر در داستان معروف رومئو و ژولیت به بالکن این قصر اشاره داشته و به توصیف اون پرداخته. خلاصه سویل از شهرهای تاریخی و بسیار جذاب در اسپانیا است که هر ساله پذیرای گردشگران و مسافران بسیاری از نقاط مختلف دنیاست. با ورود به این شهر میتونید به بازدید از اماکن تاریخی، دینی، سنتی و همچنین پارک‌ها و فضای سبز اون بپردازید. همچنین از میدون گاوبازی این شهر که زمانی محل برگزاری هیجان انگیزترین مسابقات گاوبازی در اسپانیا بوده دیدن بکنید. الان باز همونطور که دارین میبینین داخل شهر داریم پیاده روی میکنیم و گوشه و کنار شهر رو بهتون داریم نشون میدیم. ساختمان‌های رنگارنگ در طرف راست هستش. ساختمان چپ از ساختمان‌های خیلی قدیمی این شهر، در از تمام ساختمان‌های این شهر قدیمی هستش و همه این بناها رو بازسازی کردن و نگه داشتن. اینم تراموای شهری هستش که شما رو میتونه به تمام جاهای شهر سویل متصل بکنه. اینم باز یکی از کوچه های دیگه شهر سویل. با هم میریم و یکم در این شهر پیاده روی میکنیم و نگاه میکنیم رستوران ها و ساختمون ها و کوچه های تنگ و باریک. باز عکس مختلف از گوشه و کنار شهر سویل هستش. اینجا مقبره کریستوف کلمب بود. چاکلت و چوریتوز معروف سویل و کل اسپانیا میتونیم بخورین. غذاهای دریایی، غذای مخصوص سویل، پلا. باز یه قسمت شهر، دروازه رد میشیم و وارد یه قسمت از دیگه شهر میشیم. متاسفانه نتونستیم به مقبره کریستوف کلمب وارد بشیم که در سمت چپ هستش، چون تا یک هفته 10 روز دیگه همه رزرو شده بود و هیچ جای خالی نبود که ما بتونیم متاسفانه بریم مقبره کریستوف کلمب و از داخل تماشا بکنیم.
خب دوستان، توی این ویدیو سعی کردیم شما رو با برخی از مهمترین دیدنی های سویل آشنا بکنیم. امیدواریم که ویدیو امروز ما که در مورد شهر سویل اسپانیا بود مورد قبولتون واقع شده باشه. آخر ویدیو هم دوتا از ویدیوهای قبلیمون رو براتون میذاریم، میتونین اونها رو تماشا بکنین. اگه تا الانم کانال آرمسیل ترافلز رو سابسکرایب نکردین، لطفا سابسکرایب بکنین و به اشتراک بذارین و ویدیوها رو لایک بکنین. با هم به تماشای بقیه ویدیو میپردازیم. خیلی ممنون که به تماشای ویدیو ما نشستین. دوستتون داریم و تا ویدیو بعدی خدا نگهدار.